درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز قرار هست با همدیگه یک موتیف مربع گل بسیار زیبا رو با هم بافت بزنیم که شما از اون در هر نوع کاری که دوست داشته باشید میتونید استفاده کنید. رو با کانوا ظریف مرسریزه بافت میزنم و قلاب شماره 1.75 بافت میزنم. نخم بسیار ظریف هست. حالا شما از هر نوع نخی که دوست دارید میتونید استفاده کنید بنابر اون کاری که قرار هست انجام بدید و قلابتون رو هم متناسب با نختون انتخاب کنید. بریم با هم دیگه این آموزش بسیار زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب هم یادتون نره. برای شروع بافت ابتدا یک گره سر قلاب داریم و 6 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6. میام درون زنجیره اولی که بافتم یک پایه بست میزنم. به این صورت اینجا یک حلقه تشکیل دادم. 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله که رو هم میشه 5 تا زنجیره زدم. میام درون این حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم. یک پایه بلند، 2 زنجیره، اون رو تکرار میکنم. یک پایه بلند و 2 زنجیره. ما باید درون حلقه 7 تا پایه بلند ببافیم به فاصله 2 زنجیره که با اون 5 تا زنجیره که برای شروع رج زدیم روی هم بشه 8 تا پایه بلند به فاصله 2 زنجیره. به این صورت من 8 تا پایه بلند رو که بافتم با 3 تا زنجیره بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج بعدی، رج دوم، با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. یک زنجیره میزنم همینجا، یک پایه بست و 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند. همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم توی همون فضا که روی هم بشه 3 تا پایه بلند و در ادامه 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. میام در فضای زنجیره بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 6 تا پایه بلند بافتم و 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. این الگو رو تکرارش میکنم. میام در فضای زنجیره بعد 6 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم. میام درون فضای زنجیره بعدی الگو رو تکرار میکنم. 6 تا پایه بلند توی این فضا من بافت میزنم و این رو ادامه میدم. در نهایت من باید 8 تا فضای 7 زنجیره‌ای داشته باشم. به آخر رج که رسیدم 7 تا زنجیره رو زدم. میام توی فضای اول که 3 تا پایه بلند دارم 3 تا پایه بلند دیگه هم بهش اضافه میکنم تا این دسته هم کامل بشه. ما توی هر فضای زنجیره‌ای 6 تا پایه بلند داشتیم دیگه به این صورت و در ادامه بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج. به این صورت میشه شکل بافته. در ادامه کار برای شروع رج سوم میام در فضای زنجیره‌ای 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6
و 7. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و تکرار میکنم توی همین فضا 7 تا پای بلند دیگه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7. به این صورت توی همه فضاهای زنجیره‌ای تکرار میشه 7 پای بلند، 5 زنجیره، 7 پای بلند. و در ادامه حالا این پای بلندهایی رو که 6 تا پای بلند بافته بودم دیگه، 1 2 3 روی سومین پایه بلند یک پایه بست میزنم و ادامه میدم. درون فضای زنجیره‌ای بعدی 7 پای بلند، 5 زنجیره، 7 پای بلند رو کامل میکنم. این صورت این دسته رو هم که کامل کردم دوباره میام روی پای بلندها 1 2 3 روی پای بلند سوم یک پایه بست میزنم، وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم و تکرار میکنم این الگو رو و به همین صورت ادامه میدم. در پایان رج بست میزنیم، همون ابتدای بافت که بست زده بودیم و بافت رو شروع کرده بودیم. به این صورت برای شروع رج 8 باید کار رو با بست برسونیم به فضای زنجیره‌ای. پس من 8 تا پایه بست میزنم روی هر کدوم از در واقع پایه ها. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 و در ادامه 1 2 3 زنجیره میزنم. میخوایم کارمون رو تبدیل به مربع کنیم. همینجا 2 تا پایه بلند میبافم که رو هم بشه 3 پایه بلند و 3 زنجیره میزنم. همینجا 3 پایه بلند میبافم. میشه اولین گوشه کارمون. و 12 زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و میام در فضای زنجیره‌ای بعد یک پایه کوتاه میبافم. 12 زنجیره میزنم. 1 2 پایه زنجیره‌ای بعد گوشه دوم رو تکرارش میکنم با 3 تا پایه بلند. 1 2 3 3 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند دیگه بافت میزنم. 1 2 و 3 به این صورت و 12 زنجیره میزنم و باز هم در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم. 12 زنجیره میزنم، وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم و بافت گوشه رو تکرار میکنم با 3 پایه بلند، 3 زنجیره، 3 پایه بلند که تا آخر رج بافت گوشه رو به همین روش ادامه میدیم و تغییری نمیکنه. 3 پایه بلند و باز هم 12 زنجیره میزنم. فضای بعدی میام یک پایه کوتاه میبافم. ببینید شکل بافتمون رو. الان این یک گوشه بافت، گوشه بعدی و گوشه سوم. به همین ترتیب ادامه میدم و گوشه چهارم رو کاملش میکنم. در آخر رج میام بست میزنم. بعد از 12 تا زنجیره‌ای که زدم روی زنجیره سوم شروع رج. حالا برای شروع رج 5 با 3 تا بست دیگه وارد فضای زنجیره‌ای میشم. 1 2 و 3 در فضای زنجیره‌ای بافت گوشه میرم. 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، همونجا 2 پایه بلند دیگه میبافم و ادامه میدم. 3 زنجیره میزنم، همونجا 3 پایه بلند و سومین پایه بلند. به این صورت
حالا در ادامه بافتم 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5. بافت روی زنجیره ها انجام میشه. زنجیره هایی رو که زدیم میایم روی زنجیره چهارم. 1 2 3 4. روی زنجیره چهارم یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. از اینجا به بعد میشمارم. 1 2 3 4 5. روی زنجیره پنجم یک پایه کوتاه و 5 تا زنجیره میزنم. میام روی زنجیره های 12 تایی بعدی. 1 2 3. روی زنجیره سوم یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و 1 2 3 4 5. روی زنجیره پنجم هم یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. بافت گوشه رو انجام میدم با 3 پایه بلند. 3 زنجیره 3 پایه بلند. به این صورت گوشه رو هم بافتم. ببینید این یک ضلع بافتمون هست که باید اون رو دوباره تکرارش کنیم. 5 تا زنجیره میزنیم. میایم روی 12 تا زنجیره‌ای که داشتیم زنجیره چهارم 1 2 3 4 یک پایه کوتاه، باز هم 5 زنجیره روی زنجیره پنجم 1 2 3 4 5 یک پایه کوتاه، 5 زنجیره دسته 12 تایی یعنی زنجیره های 12 تایی بعدی ادامه میدم. 1 2 3 روی زنجیره سوم یک پایه کوتاه و 5 تا زنجیره میزنم و روی زنجیره پنجم 1 2 3 4 5 روی زنجیره پنجم یک پایه کوتاه، 5 زنجیره میزنم و در فضای زنجیره گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم با 3 پایه بلند، 3 زنجیره همونجا 3 پایه بلند رو ادامه میدم و دیگه باید این بافت رو تا پایان این رنج تکرارش کنم. ببینید این یه گوشه ما الان اینجا بشماریم چند تا فضای زنجیره داریم از گوشه تا به گوشه به این قسمت تا پای بلند ها 1 2 3 4 5 تا فضای 5 زنجیره ای داریم. در آخر رنج بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رنج و رنج رو به اتمام میرسونیم. برای شروع رنج ششم با 3 تا بست دیگه وارد فضای زنجیره گوشه میشم و اینجا بافت گوشه رو ادامه میدم، یعنی واقعا تکرارش میکنم. 3 پایه بلند، 3 زنجیره همونجا 3 پایه بلند و در ادامه بافتم 5 تا زنجیره میزنم. میام در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، 5 زنجیره میزنم، فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، 5 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه و این کار رو ادامه میدم این الگو رو تا برسم به گوشه بافت. به گوشه هم که رسیدم بافت گوشه میرم با 3 پایه بلند، 3 زنجیره، 3 پایه بلند. خب من این زل رو تا پایان گوشه بافتم. ببینید چند تا فضای 5 زنجیره ای دارم. 1 2 3 4 5 6 تا فضای 5 زنجیره ای و بافت گوشه رو که انجام دادم باز هم ادامه میدم. 5 تا زنجیره میزنم، فضای بعدی یک پایه کوتاه، 5 زنجیره میزنم، فضای بعدی یک پایه کوتاه و این الگو رو تا پایان رنج تکرار میکنم. ببینید این قسمت گوشه بافت من هست و در آخر رنج طبق الگو بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رنج. برای شروع رنج هفتم باز با 3 تا بست دیگه بافت رو میرسونم به
گوشه کار، تو فضای زنجیره گوشه 3 زنجیره، همینجا الگوی گوشه رو تکرار میکنم. 3 پایه بلند، 3 زنجیره، 3 پایه بلند و الگوی رج قبل رو ادامه میدم به این صورت که 5 تا زنجیره میزنم. در فضای زنجیره بعدی 1 پایه کوتاه میبافم و باز هم 5 تا زنجیره. فضای زنجیره بعد 1 پایه کوتاه و این الگو رو تکرار میکنم توی همه فضاها تا به گوشه برسم. در گوشه بافت گوشه رو تکرارش میکنم و به همین ترتیب الگو رو ادامه میدم. خب دوستان، این رو هم بهتون بگم که ما در پایان این رشت باید 1 2 3 4 5 6 7 تا فضای 5 زنجیره‌ای داشته باشیم، گوشه تا گوشه. خب شما برای اتصال بافتتون بخواید تعدادی از این موتیف رو داشته باشید و اون رو اتصال بدید، ابتدا یه دونه از این موتیف ها رو کامل دور تا دور اون رو بافت میزنیم و برای اتصال ببینید الان اینجا من این 2 قسمت رو به هم اتصال دادم. حالا میخوام موتیف سوم رو اتصال بدم که این قسمت ها هم توش گفته میشه که چطور فرقی نمیکنه نحوه اتصال. خب به این روش که ببینید اینجا قرار هست ما اتصال ایجاد کنیم. پس 1 موتیف رو کامل دور تا دور میبافید. موتیف بعدی رو رج پایانی موتیف رو ببینید همینطور که میبینید من 1 گوشه رو بافتم، 1 ضلع و 2 ضلع، 2 ضلعش رو بافتم. حالا ضلع سوم رو که میخوام بافت بزنم میام همزمان هم اتصال میدم به این موتیف، هم بافت رو کاملش میکنم. پس به این صورت که توی گوشه اومدم، بافت گوشه فقط ابتدا 3 پایه بلند رو بافتم، 1 زنجیره میزنم و موتیف بعدی رو میارم، گوشه بافت وارد میشم، به این صورت 1 پایه کوتاه میبافم و 1 زنجیره میزنم و ادامه میدم. میام توی موتیف نیمه، اینجا 3 تا پایه بلند رو میبافم و گوشه این بافت رو کامل میکنم. ببینید به این صورت و ادامه میدم. حالا اینجا 2 زنجیره میزنم، میام ابتدا روی موتیف زیر اولین فضای 5 زنجیره‌ای وارد میشم، 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره. روی موتیف نیمه فضای 5 زنجیره اول، 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره. این الگو رو ادامه باید بدم. موتیف زیر فضای بعدش 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره. موتیف رو 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره و به همین ترتیب ادامه میدم این الگو رو تا برسم به فضای در واقع به گوشه بافتم به این صورت. خب اون رو ادامه میدم تا به گوشه برسم. ببینید این هم میشه شکل اتصال بافتمون. خب ببینید دوستان، من به این صورت اتصال رو انجام دادم. حالا توی فضای زنجیره‌ای 5 زنجیره‌ای موتیف زیر که 1 پایه کوتاه رو بافتم، میام 2 تا زنجیره اینجا میزنم و میرسم به فضای زنجیره گوشه. توی فضا ابتدا 3 تا پایه بلند رو میبافم، 1 2 و 3 و در ادامه حالا اینجا 1 زنجیره میزنم. خب ببینید اینجا برای اینکه اتصال بدم به این 2 تا موتیف دیگه تو فضای زنجیره‌ایش نمیام، به اتصال پایه اتصال 2 تا موتیف میام اینجا به این صورت. اجازه بدید از این سمت بگیرم. اینجا وارد میشم، 1 پایه کوتاه میبافم و 1 زنجیره میزنم و برمیگردم روی بافت. موتیف نیمه گوشش رو کامل میکنم با 3 پایه بلند و دیگه الگو رو تکرار میکنم به این صورت که حالا اینجا 2 تا زنجیر.
خب ببینید این قسمت مرکز کار هست که اتصالش رو انجام دادیم و در ادامه حالا میام این موتیف نیمه ای رو که بافتم میام این ضلعش رو طبق الگو تکرارش میکنم. 2 3 4 5 زنجیره میزنم، فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه و 5 تا زنجیره میزنم و ادامه میدم این الگو رو. فضای بعد یک پایه کوتاه 5 زنجیره. خب به همین روش پس این الگو رو کامل میکنم. خب دوستان ببینید به این ترتیب من 3 تا موتیف رو اتصال دادم. موتیف بعدی رو که هم قرار هست اتصال بدید به این صورت که ببینید موتیف 4 رو من اومدم رج آخر رو طبق الگویی که گفته شد بهتر دیده بشه، رج پایانی رو یک ضلعش رو کامل بافتم، ضلع دومش رو هم به همین صورت. 2 تا ضلع رو بافتم، شروع ضلع سوم توی گوشه طبق الگویی که بافته شد به همون صورت موتیف ها رو اتصال میدم و هر اندازه موتیف که دوست داشته باشید اون رو بافت میزنید و حالا میتونید تبدیل به رانر، رومیزی یا هر چیز دیگه ای که یا رو تختی هر چیزی که دوست داشته باشید. مرسی از اینکه تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.